و من میخوام یه چیزی رو بدم. بچه ها اکانت روبلوکس من اکانت اصلیم جولیا 21 متاسفانه هک شده. من الان هیچ اکانتی از جولیا 21 بچه شو هرچه رمزم رو میزنم درست نمیشه. نمیدونم چه کنم کلی ناراحت شدم. اکانتم کلا هک شده. نمیدونم چه کنم. خیلی مزخرف Help me! First blood. Help me! Hey! Double kill. بچه ها نمیدونم کسایی هستم به من کمک بتونن کنن اکانتمو بری Good job! نمیدونم واقعا اصلا حالم Need خرابه equipment! Need equipment! Need به equipment! خاطر همون Need قضیه equipment! مزخرف شده اصلا نمیدونم چیکار کنم. اکانتم کلا هک شده و هر کاری میکنم رمز خودمو میزنم هر کاری میکنم اصلا نمیره میگه رمزتون اشتباهه. به احتمال زیاد اومده یارو اکانتمو هک کرده رمزم عوض کرده. بچه هیچی فکر کنم مثل مهدی نیوز شدم. نمیدونید برید اون ویدیوشو ببینید. یه لینک داده بودم بهش لینک مثلا پرایم میوه میدن رایگان. خب بعد مهدی گوله اونو خورده بعد چیز شده اکانت اونم هک شده. منم این سایتی بود دقیقا شدم. First blood. چرا این کاری کردم. الان بچه به زور دارم فری فایر بازی میکنم. مثلا اعصابم خیلی مزخرف عصبانی اولیش که فهمیدم. یه لینک ولی واسه مهدی این واسه مهدی این رسیدم چون زیاد حال ندارم. بچه واسه یه مهدی فقط 3 تا لپرد از اکانتش برداشتم. Double kill. Triple kill. بعد برداشته بعد مهدی متوجه دیدیم کامره رفته چیزشو رمزشو عوض کرده. Good job! بعد رفته تو بلوکس بود بعد میبینه آقا میوه هاش نیسته. Need equipment! Need equipment! تازه روشن میشه که اون لینک دیسکوردش هک شده بود. یارو انقدر تمام داشته که اکانتشو هک کرده. بچه ها منم فکر کنم همینجوری شدم. یه چیز فرستاد باشم یکی آخه اصلا بهش نمیومد هک کنه چون 500 خیلی زیاد 516 کی فکر کنم فالوور داشت. به خاطر اون اصلا بهش نمیومد. به خاطر همین منم دنبالش کردم و الان اکانتم بند شد. First blood. اکانتم هک شده. بچه‌ها من اگه کسی از من کمک کنه تو رو خدا تو کامنت ها بذارید. Help me! خیلی حس مزخرفیه که اکانت هک Double شده kill. اصلا Help me! منفی داره اصلا خوب نیست. خیلی Help me! بچه ها هکرها رو کلا دیلیت کنید. درسته خودم یه زمان تو روبلاکس هک میکردم مثلا هک ای جامپ و نمیدونم بلند پریدن و اینا. به غیر هک پرفکت فقط Double kill. به خاطر همین هر کی میتونه واسه کمکم کنه نیاز دارم. خیلی واسه اون اکانت کوفتی من زحمت کشیده بودم اصلا نگم برات بی نهایت. Resources here. Need equipment. واسه شما ویدیو میذاشتم Need equipment. Need equipment. بذارم. حالا من دوباره روبلاکس نصب میکنم ببینم چی میشه. اگه آورد که هیچ این ویدیو Resources here.
wanted کامنت های things. همین ویدیو میگم بچه درست شده. اگه نتونستم زیر کامنت ها میگم که متاسفانه جدی اکانتم هک شده و همون دیگه. نگاه که تا زور میتونم بکنم. First blood. یکی برسه به دادم. خیلی اکانتمو دوست داشتم. اکانتم پودر شد. اصلا در این حد بهت بگم اکانتم اصلا پودر شد. به اون اکانت تازه رنگو خود گرفته بودم. اصلا وای خیلی بده. نمیدونم چی بگم دربارش. مشکلی آخه خدایی. اما هر کسی که چیز خود نمیتونستی. وای اصلا نمیخوام فوت بگم. اصلا فوت شده. ریدن تو اکانت. خب پوفیزو خودتون تلاش کنید اکانتتون رو ببرید. Double kill. من نمیدونم چرا بچه استارت شد. خواهش میکنم ازتون هر چی که میتونه به من کمک کنید. کامنت ها بگید جدی میگم. نمیدونم بچه به خاطر که بخوام اکانتمون طول برگردونم شاید یه هفته طول بکشه. تو این هفته یه هفته هم شاید اصلا ویدیو نداشته باشیم. اگه یکی مثلا کمکمون کنه شاید سریعتر بهتر. ولی اصلا خیلی مزخرفه و اینم بچه طبق قانون 6 صبح یا 5 بعد از ظهر نمیذارم. چون واقعا زجاج خوردم اصلا حالم خیلی بده. به خاطر همین قانونم میگم First blood. درکش نمی کنید در Help me! Help me. بازی هم ندارم من تمام کنم. Triple kill. اصلا کمکم کنید تو رو خدا. هر کی که میتونه اکانتو برگردونه. مثلا تازه به سیکیوریتی بلاکس بود هم گفتم خب ولی نه اصلا نتونستم. هر ترجمه میکردم هر کاری میکردم اصلا نتونستم هیچ کاری بکنم. ایمیل مثلا داده بودم 2-3 روز پیش شانس آوردم ایمیلمو دادم ولی هیچ پیامی I need equipment. نمیاد که پسوردو به من بگه. خیلی مزخرف. نمیدونم این ویدیو رو حتی تنظیم کنم بچه. ادامه همون بازی فری فایر ادامه شد بچه. الان درسته این هم رمز اکانت منه. این هم خود اکانت منه. اگه بیاره چه بس که من درست رمز اکانتمو که هیچ عوض میکنم. چون هزاران نفرم که نه دقیقا 5-6 نفر میبینن و میرن تو اکانت من و اکانت من دوباره به چخ میره. بچه وقتی من الان رمزمو میزنم با اسممو میزنم نمیاره. میگه پسوردت اشتباهه. خیلی اصلا مزخرفه. آقا نگاه من دارم پسوردم و درست و دقیق میزنم. حتی سیوش هم تو گوگل دارم ولی میگه اشتباهه. من مطمئنم پسوردم درسته ولی میگه پوفیوز اشتباهه. بیا بیرون لوگین کن برو رو این. اون یکی بیا 21 تو این چی نوشته؟ تو همینم نوشته لوگیمو نمیاره. چرا نمیفهمید؟ نمیاره. اعصابم خورد شده. 2 روزه این پوفیوز اعصاب منو خورد کرده. حالا اگه آورد بدجور اعصابم خورد کرده و اصلا نمیاره. نمیدونم چرا.
بچه حتی اون یکی اکانتم هم واسه من برم لوگین داده اون بچه نگاه حتی توی این یکی اکانتم که ویدیو لول اپ میذارم اکانت خودم هست اینها، ولی چرا نمیاره؟ خب یه اشتباهه. بچه تو رو خدا کمک کنید، نمیدونم چیکار کنم. نگاه این اکانت هم هست، اسمش هم همونه، من نمیدونم چرا نمیاره. ای کاش ایمیلم رو تو اینجای کوفتی میزدم، ای کاش میدونستم چیه. آخه نگاه کن خدایی، واسه چی؟ چرا؟ بابا بچه ها هر کاری میتونیم بکنیم. نمیتونم. اگه تونستید کمکم کنید دیگه بچه نمیتونم، جدی میگم.